اگه الان فکر میکنی وقت مناسبی برای پیشرفت نیست، اگه حس میکنی باید صبر کنی تا دنیا آروم شه، اگه منتظری شرایط درست شه، فقط اینو بدون: هیچ وقت قرار نیست چیزی درست شه، چون این دنیا ساخته نشده که تو توش بلرشی، ساخته شده که لهت بره. اگه جاریگ نشی از بین میری. این ویدیو برای همه نیست، برای اونانی نیست که به دنبال نیان برن، دنبال پرس موفقیت، دنبال پادکست های شیرین و جمله های انرژی مثبت. اگه هنوز فکر میکنی با صبح زود بیدار شدن میتونی آدم مهم میشی، این ویدیو رو ببین، چون این ویدیو بهت امید نمیده، بهت آینه میده. آینه چه بهت نشون میده تو یه جاوید نیستی. این روزا همه چی جنگ، تو خبر، تو زن، تو خیابون، توی خواب. جنگ واقعی بمب، ترس، خون. ولی یه جنگ دیگه هم هست، جنگ تو سرت. ذهنی که لک شده زیر 1000 تا اعلام، 1000 تا نگرانی، 1000 تا پیام نصف کاره. تو یه جاوید نیستی، تو یه شماره، یه اسم کاربری، یه مصرف کننده، یه آدم که صبح تا شب میچرخه بین اعلام ها، پیام ها، نوتیفیکیشن ها و فرار از خود. نه برای جنگ بیدار میشی، نه برای ساخت، نه حتی برای دفاع، فقط برای اینکه دیده شی، تایید چی، نه چی. حواست نیست، ولی تو از درون داری میسوزی، نه با گلوله، بلکه با بی هدفی، با کمبلی، با حواس پرکی. تو نه در حال زندگی کردنی، نه در حال مردن. تو فقط داری میپوسی. ولی جاوید بودن یعنی زندگی کردن، نه برای دیده شدن، بلکه برای نگهبانی از چیزی که باورش داری. گارد جاویدان از چیزی دفاع می‌کرد که از طلا سنگین تر بود. عقیده، ستون پادشاهی، وطن، ارزش. تو از چی دفاع میکنی؟ هیچی؟ پس زنده نیستی، فقط هنوز نمردی. تو فکر میکنی فقط جنگ واقعی ترسناکه؟ نه، ترسناکترین جنگ تو سر توه. جنگی با خواب زدگی، با تنبلی، با موکول کردن، با بعدن انجام میدم، با از فردا شروع میکنم. هر روز یه تیکه ازت کم میشه. نه با گلوله، با اسکرول، نه با خون، با نوتیفیکیشن هات، نه با بمب، با پادکست های انگیزشی کوکاردی. ذهن تو زیر صداها و تصویرها گاره پوسیده میشه، ولی تو لبخند میزنی، چون همه لبخند میزنن. ولی یه نسل بودن که وقتی همه فرار میکردن اونا وای میستادن، نه چون نمیترسیدن، بلکه چون ترس براشون دلیل حرکت بود. نه به وب آف. یه زمانی بود که مرگا تو خاک و خون زنده میموندن، نه با انرژی مثبت، بلکه با زده، نه با وایفا، بلکه با شمشیر. گرد جاویدان تو خون ساخته نشد، تو جنگ، تو دود، تو خستگی، تو درد ساخته شد. اونا می استادن بی صدا، سایه بار، بی نیاز از تشویق، بی نیاز از توجه و اتنشن. و امروز تو نمی‌کنی حتی 10 دقیقه بدون گوشی لامصب بمانی. اونها زیر آفتاب با ذره فلزی ساعتها می ایستادن، تو زیر کولر از حوصله حرف میزنی. تامان چی داری؟ یه گوشی، یه صندلی نرم، یه هدفون و صدای یه ماسک که دارد بیگارت کنه. اصلا هیچ بهونه‌ای نداری. جنگ امروز تو خاورمیانه نیست، تو ذهن توه. تو هر روز با خواب زدگی می جنگی.
با اسکرول هدف، با اینکه میخوای کاری ولی حوصله‌اش نداری و بدون دشمنت ظریف نیست، خیلی باهوشه، آروم تو رو میکشه، با حواس پرتی، با نوتیفیکیشن، با شهوت، با اینکه مدام بهت میگی الان نه بعدن. رادگارد جاویدان اگر اینطوری فکر میتند ایران 3000 سال پیش سقوط کرده بود. جاوید بودن یعنی وقتی ببیر خندیدن تو اهم بکنی، وقتی ببیر آبیدن تو بیدار بمونی، وقتی ببیر دست کشیدن تو شمشیر رو سفت تر بگیری. نه برای اینکه قهرمان شی، بلکه چون این تنها راه درست بودنه. گارد جاویدان نه به دنبال پاداش بود نه دیگه شدن، تنها به دنبال این بود که درست بمونه. اگه دنیا داره میسوزه تو باید بشی آب نه دود. اگه همه دارن میخوابن تو باید بیدار بمونی و اگه همه رها کردن تو اون بستی باش که شمشیر رو سفت‌تر میگیری. چون گارد جاویدان نه برای برد نگانگیر نه برای پاداش، فقط برای اینکه درست بمونه. اگه نفای جاوید چی منتظر زمان خوب نباش، چون هیچ وقت نمیاد. جاوید بودن یعنی وسط کار، وسط فشار، وسط سوختن هنوز زنده بمونی. تو دنبال چی هستی؟ پول، فالوور، تایید خانوادت یا فقط دنبال یه حس زنده بودنی که موقت هاست نیست؟ جاوید بودن یعنی بدون این که دیده شی بجنگ، بسوزی ولی خاموش نشی، سکوت کنی ولی تنینت تا 1000 سال بعد بره و قانون پایانی هیچ کس بهت مدان نمیده وقتی درست رفتار کنی. ولی تاریخ دیر یا زود زانو میزنه جلوی اونایی که بی سر و صدا چافید شده. با قانون اول تو مسئول چیزی هستی که ازش دفاع نمیداری.